سرخط تازه ترین و مهمترین خبرها، سه خبر تکان دهنده از ولایت پنجشیر. نماینده هند در سازمان ملل از پیامد تحولات افغانستان بر آسیای مرکزی هشدار داد. رئیس جمهور اوکراین: برای دفاع آمده ایم، روسیه نظامیانش را عقب نکشیده است. به نام خدا و با درود سلام، با کانال خبری وان اسمارت خوش آمدین. مشروع خبرها: نماینده هند در سازمان ملل از پیامد تحولات افغانستان بر آسیای مرکزی هشدار داده است. روزنامه 8 صبح کابل چینی می نویسد. نماینده هند در سازمان ملل متحد هشدار داده است که تحولات افغانستان پیامدهای گسترده بر وضعیت منطقه آسیای مرکزی دارد. نماینده هند در سازمان ملل متحد روز چهارشنبه 27 دلور در نشست شورای امنیت سازمان ملل در این شورا خواست که خطر رشد احتمالی تروریسم بین المللی و قاچاق مواد مخدر را در افغانستان مورد توجه قرار دهند. نماینده روسیه در سازمان ملل گفته است که تحولات در افغانستان پیامدهای گسترده برای منطقه آسیای مرکزی خواهد داشت، به ویژه رشد احتمالی تروریسم بین المللی و قاچاق مواد مخدر. این نشست در مورد همکاری بین سازمان ملل متحد و سازمان پیمان امنیت جمعی برگزار شده است. سازمان پیمان امنیت جمعی متشکل از ارمنستان، بلاروس، قزاقستان، قرقیزستان، روسیه و تاجکستان است که در آستانه 20 سالگی تاسیس خود قرار دارند. نماینده هند در سازمان ملل متحد تاکید کرده است که جامعه جهانی باید نگرانی هایی را که کشورهای آسیای میانه در مورد تحولات افغانستان دارند بشناسند. در این نشست دبیر کل سازمان ملل متحد نیز گفته است که این سازمان همکاری سازمان پیمان امنیت جمعی در مورد افغانستان و مبارزه با تروریسم است. پس از تحولات اخیر در کشور، برخی از کشورهای عضو پیمان امنیت جمعی که با افغانستان هم مرز است از تاثیر این تحولات ابراز نگرانی کرده. مسئولان در کابل اما هموار اطمینان دادند که هیچ کشوری از خاک افغانستان تهدید نمی شوند. همچنان این در حالی است که مسعودیان در روی صفحه رسمی فیسبوک خود چنین می نویسد: گروه طالبان دستشان به مقاومتگران نمی رسد. هر روزی که بالایشان حمله می شود، تمام مردم محل را گرفتار و شکنجه می کنند. مردم مجبور به کوچه اجباری شدند. 2. امرالله سالی: کاستی های لوجستیکی انشاءالله رفع خواهد شد و رود پنجشیر سرود آزادی را باز هم فریاد خواهد زد. انشاءالله با مقاومت باشید. و همچنان سیبان ویدا سپهری نگاشته است: پنجشیر بهای آزادی دیگری را می پردازد. پنجشیری ها دوبار بهای سنگین آزادی را بار اول در دوران جهاد و بار دوم در فصل اول مقاومت و حالا بار سیبان بهای آزادی را در فصل دوم مقاومت و دفاع ملی و میهنی در برابر اشغالگران و دژخمیان داخلیشان می پردازند. پنجشیر روزهای سخت و دشوار مبارزه و مقاومت را سپری می کنند. صدای پای رزمندگان دلیر مقاومت در دره دره این خطه آزادی به گوش می رسد و خواب را بر دشمن اشغالگر حرام ساخته است و هیچگاه صدای مقاومت در پنجشیر و مناطق پیرامون آن خاموش نخواهد شد، بلکه بلندتر، رساتر از قبل تنین انداز خواهد شد. در این معرکه آزادی پنجشیری ها را مردم دلیر، اندراب و بخشی از کوه‌ها و کوهستان همراهی می کنند و تسلیم دشمن نشده اند. در همین حال رئیس جمهور اوکراین خود وارد میدان شد. برای دفاع آماده ایم، روسیه نظامیانش را عقب نکشیده است. ولادیمیر زلنسکی رئیس جمهور اوکراین در بازدید از شهر ماریوپول واقع در شرق این کشور گفت که روسیه نظامیانش را از مرز عقب نکشیده است. او امروز چهارشنبه 27 دلور گفته است: از هیچ پیش بینی و از هیچ کسی نمی ترسیم، زیرا می خواهیم از خود دفاع کنیم. زلنسکی افزوده است که بر غم اعلام عقب نشینی نسبی از سوی روسیه،
هیچ عقب نشینی واقعی نیروهای روس که در مرز بین دو کشور اردو زده و شمارشان به 130 هزار نفر می رسد دیده نمی شود. زلنسکی در کنفرانس ویدیویی گفت ما هیچ تغییری نمی بینیم. شاهد تجمع نیروها هستیم که شمارشان در هفته های اخیر تغییر نکرده است. همچنان این در حالی است که طالبان نیروهای استشهادی را در مرز تاجکستان مستقر کردند. طالبان نیروهای استشهادی خود را برای پاسخ برق‌آسا در برابر تجاوز بدون آنکه از کشور خاصی نام برده باشند برای تهدید احتمالی آماده کردند. با گزارش اسپوتنیک، نظامیان طالبان گروه تروریستی ممنوع در روسیه از مستقر شدن نیروهای آموزش دیده حرفه‌ای مجهز به تجهیزات و تسهیلات ناتو و آمریکا در مرز با تاجیکستان خبر دادند. قاری فستیحالدین فطرت، رئیس ستاد ارتش کل نیروهای مسلح طالبان لوید رستیز، روز چهارشنبه در توییترش نوشت یک ارتش قدرتمند و آموزش دیده با نیروهای استشهادی مجهز به تجهیزات مدرن ناتو و هلیکوپترهای پشتیبانی برای محافظت از مرزهای کشور در شمال شرق افغانستان مستقر و شب گذشته به نقطه صفری اعزام خواهند شد. وی گفت این نیروها شب گذشته به خط مرزی مستقر شدند. سخنگوی طالبان گفت در صورت کوچکترین تهدید از سوی هر کشور همسایه پاسخ برق‌آسا داده خواهد شد. ارتش ما افتخار ماست. لوید رستیز فستیحالدین فطرت از کشوری که به گفته وی ممکن است خطری برای افغانستان باشد نام نبرده است. اما ولایات شمال شرقی افغانستان، بدخشان، تخار، قندوز با تاجیکستان هم مرز هستند. طالبان پیش از این نیز از مستقر شدن شاخه کندک نظامی استشهادی خود در ولایت قندوز در مرز تاجیکستان خبر داده اند. طرح تقویم 1401 طالبان فاش شد. بازی های المپیک زمستانی پکن. با تشکر که تا آخرین ویدیو با ما بودید. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر چنل یوتیوب وان اسمارت را سابسکرایب نمایید تا از ویدیوهای جدید و روزانه ما با خبر شوید. ما برای شما بهترین و جدیدترین ویدیوهای روز را به نشر میگذاریم. امید که از ویدیوهای جدید و روزانه ما لذت ببرید. الله بزرگ حافظ و نگهدار شما باشد.